سلام دوستان، به تکنورد خوش اومدید. امروز میخوایم با هم بریم و کانفی یو آی رو بررسی کنیم. هم نصبش کنیم هم بررسیش کنیم. کانفی یو آی محیط اجرا برای هوش‌های مصنوعیه که یک کمی متفاوته با اون چیزایی که تا حالا دیدیم. اولش ممکنه کمی سخت به نظر برسه، ولی بعدی که باهاش آشنا شدین به خودتون میگین چرا تا حالا نصبش نکرده بودم. بریم داخل محیط پینوکیو، دیسکاور رو میزنیم، داخل سرچ باکس کانفی یو آی سرچ میکنیم. خب کانفی یو آی اومد، روش کلیک میکنیم. این از کانفی یو آی روی وان کلیک اینستال کلیک میکنیم، سیوش میکنیم و نصبش شروع میشه به همین آسونی و به همین راحتی. فقط کافیه روی اینستال کلیک کنیم. فرآیند نصب خیلی ساده است، چون پینوکیو همه رو خودش انجام میده. کل فایل ها رو میره و دانلود میکنه، روی سیستمتون نصب میکنه. البته اینم بگم که فایل ها از داخل گیت هاب دانلود میشن. یه کمی فرآیند نصب و راه اندازیش زمان بر هست، نه اینکه دشوار باشه، فقط زمان بره. و یه نکته هم که باید بهتون بگم اینه که کانفی یو آی وقتی برای اولین بار داره نصب میشه نیاز داره که یه AI یا هوش مصنوعی داخلش باشه که شما بعد به ورود با یه محیط خالی رو برو نشید. برای همین موقع نصب یه دونه AI رو نصب میکنه که توی پینوکیو وقتی من نصب کردم اون AI فلاکس بود. ورژن پایه فلاکس رو نصب میکنه براتون. حجم مدل یه کمی بالاست، حدود 16 گیگه، ولی میارزه، چون که وقتی وارد محیط کانفی یو آی میشین یه چیزی دارین که باش کار کنین. و یه مورد دیگه دوستان، اگر کانال رو تا حالا سابسکرایب نکردین حتما ساب کنین، چون که تو ویدیوهای بعدی قصد داریم چند تا AI رو داخل کانفی یو آی بررسی کنیم و یه خط تولید عکس، بررسی عکس، تحلیل عکس و کپی کردن استایل عکس های مختلف برای ساخت تامنیل راه بندازیم با استفاده از فلاکس و فلورنس 2 مایکروسافت. خب دوستان، کانفی یو آی ما نصب شد. الان داخل محیط پینوکیو هستیم. روی کانفی یو آی کلیک میکنیم و صبر میکنیم تا لود بشه. همونطور که میبینین کارت گرافیک رو تشخیص داده، انویدیا جی فورس 4070. بالاخره اومد بالا. بعد از لود شدن ورکفلو مربوط به مدل فلاکس رو برامون آورد. اگر اینجا به دقت کنین فلاکس 1 FB8. فعلا با این ورکفلو کاری نداریم. از سمت چپ بررسیمون رو شروع میکنیم. آیکون سی رو که اگر روش کلیک کنین منوی فایلش هست، در واقع یه ورکفلو جدید با نیو میتونه بسازه، با فایل میتونه سیو کنه یا یه چیزی رو لود کنه، اکسپورت بگیره. ادیت و ویو، اگر مثلا فوکس مود رو بزنین ببینین که منو میره دیگه، نیست سمت چپ و با کلیک کردن روی این سه خط میتونین منو رو برگردونین. یا براوز تمپلیتس رو اگه بزنین میره و تمپلیت های آماده خود محیط کانفی یو آی رو براتون میاره که اینجا مدل های خیلی زیادی هستن که شما میتونین تمپلیتشون رو اد کنین و بر اساس اون تمپلیت این مدل ها رو نصب کنین که حالا پایین تر براتون توضیح میدم. نود 2 بتا هست که اگر انتخابش کنین ظاهر این نودها اینجا عوض میشه، که من همون حالت معمولیشو ترجیح میدم چون جزئیات و اطلاعات بیشتری بهمون میده. منیج اکستنشنز که میتونین اکستنشن های مختلف رو فعال یا غیر فعال کنین که اینا رو بعدا براتون توضیح میدم. گزینه بعدی اسید هست که وقتی شما یه چیزی تولید میکنین میاد داخل این اسید قرار میگیره. برای مثال داخل فلاکس اگر این دکمه ران رو بزنم یه پرامپتی از قبل اینجا هست که همونو میسازه برامون و مستقیم میره داخل اسید قرار میگیره. این حالت نود محور بودنش نترسونتتون، خیلی آسونه. فقط باید یه سری سیم کشی رو هم وصل کنین و تمام، که من تمام این نودها رو براتون میگم، اصلا جای نگرانی نداره. الان یه چند ثانیه صبر بکنیم تا اون عکس ساخته بشه که ببینیم داخل اسید میره، بعد میریم و ادامه مسیر رو با هم بررسی میکنیم. همطور که میبینید این قسمت داره میسازه، متاسفانه استپش رو 20 کمی طول میکشه. بله این ساخته شد ولی کیفیت خوبی نداره. اونم دلیل داره. دلیلش هم اینه که اینجا CFG روی 8، CFG باید روی 1 بود. من نمیذارم روی 1. استپ هم کم میکنم که وقتمون رو نگیره و یه بار دیگه میسازمش که ببینین کیفیت درست میشه.
بله کیفیت درست شد و چه عکس قشنگی هم درست کرد. حالا برگردیم تو asset. باید 2 تا عکس باشه. بله 2 تا عکس داخل asset هست. گزینه بعدی نود لایبرریه که تمام نودهایی رو که داخل کانفیگور نصب کردین یا از قبل موجود بوده داخل این لایبرری میاد و شما میتونید از این بالا سرچشون کنید. یکی یکی اینا رو باید بشناسین و بفهمین کجا به دردتون میخوره. گزینه بعدی مدل لایبرریه، یعنی اینجا مدل هایی رو که از قبل نصب کردین یا دارین رو بهتون نشون میده. الان مدل هایی که من دارم مدل فلاکس، یعنی الان من 2 تا مدل فلاکس دارم. روبروی هر کدوم از این مدل ها یه عدد میبینیم. اگر 0 باشه یعنی اون مدل وجود نداره، ولی اگر 1 2 یا هر چیز دیگه باشه یعنی شما مدل رو داریم. مثلا اینجا 2 مدل LLM هست، قابلیت بررسی و تجزیه تحلیل داره. مدل فلورانس 2 مایکروسافت هست که توی ویدیو بعدی براتون کامل جزئیاتشو میگم. قسمت بعدی ورک فلو هست. اینجا ورک فلوهایی که ساختین یا اد کردین یا از جای آوردین ایمپورت کردین اینجا ذخیره میشه. مثلا الان ما توی ورک فلوی فلاکس هستیم، میتونیم روی فلورانس کلیک کنیم و میریم داخل ورک فلوی فلورانس. الان ورک فلوی ما عوض شد و یه ورک فلوی دیگه است. و آخرین گزینه دوباره همون تمپلیت هست که توی سی هم داشتیمش. اینجا تعداد خیلی زیادی مدل هست. مدل‌های بروز هم هستن، یعنی مدل‌های آپدیتد نیستن. شما روی هر کدوم از این مدل‌ها کلیک کنی یک نقشه راهی بهتون میده که چه شکلی اون مدل رو نصب کنید و ازش استفاده کنید. و همچنین ورک فلو رو هم بعضیاشون بهتون میده، بعضیا رو بهتون میگه که چه شکلی خودتون اون ورک فلو رو تولید کنید. سمت راست بر اساس ویرم میتونین سورتشون کنین، بر اساس اسم، بر اساس حروف الفبا، قدیمی بودن یا جدید بودن یا حجم اون مدل، سایز اون مدل، میتونین اینجا مدل‌ها رو سورت کنین. سمت چپ هم به صورت کاتگورایز شده بر اساس نوع کاربردشون میتونید مدل‌های مختلف رو پیدا کنید و مدل مورد نظرتون رو نصب کنید. اگر توی این حالت‌ها نتونستین پیداش کنید میتونید مدل رو سرچ کنید. مثلا همون مدل فلاکس این رو ویدیوه، بعد بذارمش رو آب. الان من فلاکس رو سرچ کردم و این مدل فلاکس دیو FP8 که جدیدترین و سنگین‌ترین مدلش هست که اینم نصبش روی کارت گرافیک 4070 و کارت گرافیک هایی که رم 8 دارن یه قلقی داره که من اون قلق رو هم براتون توی ویدیوهای بعدی میگم. خب بریم و سایر قسمت ها رو بررسی کنیم. هلپش که هلپ چیز خاصی نداره. اگر روی این گزینه علامت بزرگتر ماینس کلیک کنین میره لاگ و ترمینال رو براتون میاره. روی علامت کیبورد اگر کلیک کنین شورتکات های این محیط رو براتون میاره. ستینگ هم که تنظیمات محیط هست که فعلا باش کاری نداریم. و اما اصل قضیه این منوبار این سمت راست پایین هست که دکمه ران اینجا هست، یعنی شما از هر مدلی که بخواید استفاده کنید برای اجراش باید روی ران کلیک کنید و کنارش هم بچ کانتش هست که این عدد نشون دهنده اینه که شما چند بار میخواین اون عمل انجام بشه. حداقلش که حد اکثرش به خواست خودتون. اینور فری مدل نود کش هست که کش سیستم رو تخلیه میکنه که حافظه آزاد بشه. کنارش گزینه آنلود مدل رو داریم که مدل رو آنلود میکنه، آن ماونت میکنه که حافظه رو تخلیه کنه. و اصل قضیه منیجر هست که شما وقتی رو منیجر کلیک کنید کاستوم نود میتونید داشته باشین. کاستوم نود چیه؟ شما ممکنه به این نود نیاز داشته باشین داخل کانفیگورایی که به صورت پیش‌فرض داخلش نیست و نیاز دارین اون نود رو اد کنید. میان اینجا میرین تو کاستوم نود. تعداد خیلی زیادی کاستوم نود هست که کاربرهای مختلف نوشتن یا مال خود کانفیگورای هست. شما میتونید اینجا سرچ رو بزنین و اون نودی که مورد نظرتون هست رو پیدا کنید. حالا شما اگر اون نودی که میخواین اسم دقیقش رو میدونین که ها میرین اسم دقیق رو میزنین، نود رو دانلود میکنین استفاده. اگه اسم دقیقش رو نمیدونین ولی کاربردش رو میدونین، میتونین اون کاربرد رو بنویسین. مثلا ایمیج لودر. وقتی میزنین ایمیج لودر میگرده و داخل دیسکریپشن میبینه کجا ایمیج لودر وجود داره، اگر هست براتون میاردش. حتما این اشتباه نوشتم OADER ببخشید که ایمیج لودر رو برام پیدا کرد. فقط باید بدونین چه نودی رو نیاز دارین. همون نودی که نیاز دارین پیدا میکنین، اینستال رو میزنین و بعد از اینکه اینستال انجام شد یه بار سیستم رو رفرش میکنین و اون نود به لیست نوداتون اضافه میشه. میسین کاستوم نودز، شما یه دونه ورک فلو رو میارین و یه نود یا 2 تا نودی که داخل ورک فلو هست نصب نیست تو سیستم، میان اینجا سرچ رو میزنین و پیداش میکنین، نصبش میکنین. کاستوم نود این ورک فلو. این کاستوم نود هایی رو که تا این لحظه نصب کردین رو براتون میاره. مثلا من 3 تا کاستوم نود نصب کردم
و وقتی میرم داخل کاستوم نود این ورکفلو این کاستوم نود ها رو برام میاره. چون اینم در نظر بگیرید که این کاستوم نود ها داخل همین ورکفلویی که هستم ازشون استفاده کردم. مدل منیجر مدل های مختلف رو براتون میاره که میتونین نصبشون کنین و ازشون استفاده کنین. بعضیاشون حجمشون بالای چند گیگ هست و بعضیاشون هم در حد چند مگ هستن، ولی خب تعدادشون هم خیلی زیاده. اونایی که نصب شده جلوشون تیکه سبز خورده. اینستال ویا گیت URL. یه زمانی هست که شما یه نود رو میخواین یا یه مدل رو میخواین، یه چیزی رو میخواین که پیدا نمیکنین داخل این گزینه ها، میتونین URLش رو از سایت گیت هاب اینجا بدین، خودش میره براتون دانلود میکنه و نصب میکنه. و آخرین گزینه آپدیت آل کاستوم نود هست که وقتی اینو بزنید اگر نودی نیاز به آپدیت داشته باشه خودش میگرده و آخرین بروز رسانیش رو پیدا میکنه و میاره داخل سیستم برای شما بروز میکنه. و اما به زمانهای نیاز هست که شما بیاین و یک رفرش انجام بدین، یعنی مدل رو استاپ کنین و دوباره ران کنین، یا کلا سیستم کانفیگوری رو استاپ کنین و دوباره ران کنین. اینجا اگر روی این گزینه پاز بزنین کانفیگوری استاپ میشه و اون مدل هم استاپ میشه، همه چیز میره تو حالت استاپ. و برای اجرای مجددش اینجا گزینه استارت رو میزنین و مجدد اجراش میکنین، دوباره اجرا میشه و برمیگردین تو همون محیط قبلی که بودین. این علامت حالت دی بی مانندی هم که اینجا میبینین میزان فضاییه که کانفیگوری تا حالا توی سیستم من اشغال کرده. البته خودش نه، مدلایی که نصب کردم این حجم فضا رو تا حالا اشغال کرده. ترمینال که محیط ترمینال رو بهتون نشون میده و اگر اروری چیزی داشتین میتونین بیان اینجا ببینین. ستینگ تنظیمات خود کانفیگوری داخلش هست که فعلا نیازی به دستکاری نداره، بزنین رو دیفالت بمونه. و اسک AI شما میتونین از AI هایی که API شو دارین میتونین API اون AI رو اینجا اد کنین و اگر مشکلی داشتین AI همینجا مشکل رو براتون برطرف میکنه یا یه راه حلی بهتون میده که اون مشکل رو براتون برطرف کنه. اوپن وب UI هم که همین محیطی هست که الان داخلش هستین. اگر جایی رفتین و خواستیم برگردین به همون محیط قبلی روی اوپن وب UI کلیک میکنیم. و اما چه شکلی نودها رو بسازیم و بیاریم داخل صفحه ادشون کنیم؟ خیلی راحت، یه دبل کلیک تو صفحه که بکنید این پنجره باز میشه. میتونین نودی که نیاز دارین رو سرچ کنین. مثلا لود ایمیج رو اگه من بزنم ببینید که نود لود ایمیج اومد داخل صفحه. و اگر بخوام وصلش کنم به یه چیزی دو تا خروجی داره اینجا که یه خروجی ایمیج داره یه خروجی ماسک داره. شما میتونید اینا رو حالت سیم کشی وایری بکشین و وصلش کنین به یه نود دیگه که بتونه براتون یه کاری رو انجام بده. خب مثلا روی فلورانس یا چند تاشو بهتون بگم. این گزینه دانلود اند لود فلورانس مدل هست که یه نوده. من این نود رو اد کردم اینجا، اسم مدل داخلش هست و سایر دیتای مدل رو داخل اینجا بهمون داده. این رو از اینجا آوردم و متصل کردم به فلورانس تو ران که بتونه مدل رو اجرا کنه. بعد خود فلورانس تو ران 4 تا خروجی داره و 2 تا ورودی. ورودی ها یکی از اون لودر مدل میاد داخلش، یه دونه از لود ایمیج اومده داخلش که عکس رو بگیره و بررسی کنه. از این ورم دوباره خروجی های دیگه میده که تمام اینا رو من تو ویدیوی بعدی از اول با هم مرحله به مرحله پیش میریم و یه ورکفلوی کامل رو میسازیم. تو این ویدیو فقط قصدم آشنا کردنتون با این محیط بود. حتما سابسکرایب کنین که ویدیوی بعدی رو از دست ندین. اگر سوالی براتون پیش اومد حتما داخل کامنت ها بگین، پاسخگو هستم. اگر AI خاصی مد نظرتون بود بگین تا براتون بررسی کنم. تا ویدیوی بعدی، بدرود.